دادگاه ناحیه همدانی حکم 3 کارمند پلیس فرخار را که در لطوکوبی یک ساکن متهم دانسته می‌شدند صادر کرده است. بر اساس حکم دادگاه که روز 12 ینور اعلام شده است، اکرم شاهجان عبدالله، سعید فیضو و مهراب دولتو از 5.5 تا 6 سال از آزادی محروم شدند. تفتیشات این پرونده را دادستان کل تاجیکستان انجام داده و در ماه اکتبر سال گذشته آن را برای بررسی به دادگاه ارسال کرده بود. این کارمندان پلیس فرخار با ماده 147 قسم د بندهای ا و ب یعنی غیر قانونی وارد شدن به منزل و 316 قسم س بند ا یعنی برآمدن از حد وکالت‌های منصبی گناهکار دانسته شدند. انور قربانов رئیس دادگاه ناحیه همدانی چهارشنبه 8 فوریه در صحبت با رادیو آزادی گفت که نسبت 2 تن از کارمندان میلیسا 5.5 سال و نسبت یک نفر دیگر 6 سال حکم صادر شده است. جناب قربانov افزود که پرونده این کارمندان پلیس فرخار با سپرش دادگاه ولایت در ناحیه همدانی بررسی شد و حکمش برآمدگی است. 2 تا از 5.5 گرفته یا تا 6 نمیدونم آمدن و سودی ولایت با گریف با ماده داد و سر کردن بعد با گرفتن ایس پاسکان رسیده ما نمیدونیم را کرایم سودی ولایت کشتن. در همین حال رحمان دولت و پدر مهراب دولت و روز 8 فوریه بر رادیو آزادی گفت که از حکم دادگاه در نسبت پسرش راضی نیست و از بالای آن به دادگاه منطقه کلوب شکایت کاساسیونی برده است. شکایت کردیم نمیفهمیم، شکایت کردیم و یکم کار معنی نمیفهمیم، شکایت کردیم موقع اول نام صبر ماچی بچه‌ها 5 سال دادن، از 3 گفتن 5 دادن، از 3 گفتن دیگه نمیدونم. پرونده علیه اکرم شاهجان عبدالله، سعید فیضو و مهراب دولتو تابستان سال گذشته بر اساس شکایت ساکن فرخار پرویز حبیبوی 38 ساله باز شده بود. این ساکن فرخار ادعا کرده بود که در پی یک بحث خانوادگی کارمندان پلیس او را به شعبه کارهای داخلی ناحیه برده مورد لطوکوب قرار داده بودند. بازداشت این 3 کارمند پلیس ناحیه فرخار را با جرم لطوکوبی پرویز حبیبو در ماه ایولی سال گذشته سهراب سلامو معاون وقتی سردار ریاست کارهای داخلی ختلان اعلام کرده بود. او گفت برخورد خشن و لطوکوبی ساکنان از جانب بعضی کارمندان پلیس آبروی نهادی آنها را میبرد و آنها به این شیوه مناسبت همکارانشان با بازداشت شده ها مبارزه خواهند برد.